اگر روزانه 4 تا تخم مرغ با زرده برای 30 روز مصرف بکنید چه اتفاقی میفته؟ این نتیجه یک تحقیقه و میخوایم اینجا با همدیگه راجع به موارد خیلی خوبی صحبت بکنیم. میخوام نظرتون رو راجع به تخم مرغ کاملا تغییر بدم. تخم مرغ یکی از غنی‌ترین و سالم‌ترین غذاها در جهانه، اما خیلی از مردم به خاطر ترس از چربی و کلسترول تخم مرغ رو به طور کلی کنار گذاشتن. توی چند تا مقاله‌ای که بررسی کردم نتایج خیلی جالبی به دست آوردم و قراره با همدیگه به این سوال جواب بدیم که آیا مصرف بکنیم یا نکنیم، کلسترول رو خیلی بالا میبره یا اینکه تا حدی قابل چشم پوشیه و برامون مفید هم هست. پس سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم که اینجایید. یادتون نره که ویدیو رو لایک بکنید و وظیفه انتشار ویدیو مثل همیشه بر عهده شماست. بیایم با همدیگه اول راجع به باورهای غلط درباره کلسترول و چربی صحبت بکنیم. سالهاست که کلسترول و چربی‌های اشباع شده به عنوان دشمنان سلامت قلب معرفی میشن و این ترس‌ها خیلی جالب هست که وقتی من شروع کردم به خوندن مقاله ها برمیگرده به یک مطالعه قدیمی به نام مطالعه 7 کشور که ارتباط بین مصرف چربی های اشباع شده و بیماری های قلبی رو نشون میده. اما نکته‌ای که کمتر بهش توجه کردن توی این تحقیقات و اصلا دلیل این که الان توی سر شما هست که چربی و کلسترول از تخم مرغ میاد و خیلی آزاردهنده است، از همون تحقیق نشأت میگیره. این مطالعه فقط کشورهایی که این ارتباط رو تایید کردن بررسی کرده و یک مطالعه آزاد نبوده. پس یکی از باگ‌های این تحقیق این هست. امروز مطالعات خیلی زیادی انجام دادن و ثابت کردن که مصرف کلسترول تخم مرغ تأثیر منفی بر سلامت قلب نداره و حتی به بهبود سلامت متابولیک و کاهش التهابات کمک زیادی میکنه. تخم مرغ یک منبع عالی از مواد مغذیه. اولین چیزی که درش وجود داره کلینه. کلین در زرده تخم مرغ پیدا میشه و برای سلامت مغز و کبد ما ضروریه. این ماده به عنوان بهبود دهنده عملکرد کبد و حافظه خیلی موثره و حتی میتونه از کبد چرب جلوگیری بکنه. مورد بعدی ویتامین های گروه B هست. تخم مرغ سرشار از ویتامین های B2 و B12 که برای تولید انرژی و سلامت قلب و عملکرد سیستم عصبی ما حیاتیه. بعدی ویتامین D هست. خیلی از ماها به خصوص خانوم‌ها دچار کمبود ویتامین D هستیم. تخم مرغ منبع بسیار عالی هست از ویتامین D. مورد بعدی آنتی اکسیدانشه. زرده تخم مرغ حاوی لوتئینه. لوتئین یک آنتی اکسیدان خیلی قویه. برای سلامت چشم‌ها و پیشگیری از بیماری‌های چشمی مرتبط با افزایش سن بسیار زیاد مؤثره. مورد بعدی امگا 3 و سلامت مغز. یکی دیگه از مواد مهم در زرده تخم مرغ اسید چرب DHA که نوعی از امگا 3 هست و برای عملکرد مغز ما خیلی حیاتیه. تخم مرغ‌هایی که توی مزارع پرورش یافتن یا توی اون تخم مرغ‌هایی که رو جعبه‌اش نوشته بایو معمولاً 2 برابر بیشتر DHA دارن نسبت به تخم مرغ‌هایی که حالا تخم مرغ‌های صنعتی در نظر گرفته میشن. مورد بعدی پروتئینه. ساخت عضلات. تخم مرغ یک منبع پروتئین بسیار با کیفیت. مصرف روزانه 4 تخم مرغ بیش از 50% نیاز روزانه شما به پروتئین رو تأمین میکنه. پروتئین تخم مرغ شامل همه 9 تا آمینو اسید ضروریه که بدن ما برای ساخت عضلات و تقویت سیستم ایمنی بهش نیاز داره. حالا بیایم با هم دیگه یه چیز جالبی رو بررسی بکنیم. یک مقاله میخوندم راجع به تفاوت بین تخم مرغ‌های ارزون و گرون نوشته شده بود. تخم مرغ‌های پرورش یافته تو شرایط طبیعی، برای مثال توی مزرعه که مرغ‌ها رو تو شرایط بازی پرورش میدن که بهش میگن فارم اگ، خیلی مغذی‌تر از تخم مرغ‌های صنعتی هستند. این تخم مرغ‌ها معمولاً دارای مقادیر خیلی زیادی از ویتامین‌ها و امگا 3 هستند. این نوع تخم مرغ‌ها 2 برابر بیشتر امگا 3، 4 برابر بیشتر ویتامین D، 3 تا 4 برابر بیشتر ویتامین E دارند و رنگ زرده این تخم مرغ‌ها غنی‌تره و بافتشون کرمی‌تره که طعم و مزه بهتری بهشون میده. پس واقعا اینجوریه. تخم مرغ‌های مزرعه خیلی سلامت‌تر از تخم مرغ‌های صنعتیه. حالا این نکته جالب، از خیلی‌ها میشنوم که میگن ما زرده تخم مرغ رو نمیخوریم، زرده رو دور میریزیم و فقط از سفیده استفاده میکنیم. حالا
بیایم بشنویم که چرا نباید زرده تخم مرغ رو دور بریزید. خیلی از آدم‌ها به خاطر ترس از کلسترول بالا زرده تخم مرغ رو دور میریزن و فقط از سفیدش استفاده میکنن، ولی زرده تخم مرغ حاوی تقریبا تمام مواد مغذی حیاتیه. سفیده تخم مرغ عمدتاً پروتئین داره، در حالی که زرده حاوی ویتامین، مواد معدنی و چربی سالمه. بدون زرده شما بخش بزرگی از ارزش غذایی اون تخم مرغ رو از دست میدید. پس اگر شما هر روز 4 تا تخم مرغ کامل با زرده مصرف بکنید، بدن شما تمام مواد مغذی لازم رو برای بهبود سلامت عمومیتون دریافت میکنه. تخم مرغ یک غذایی به نسبت ارزونتریه که میتونه به بهبود سلامت قلب، مغز، عضلات و سیستم ایمنی شما کمک خیلی زیادی بکنه. اگر شرایط حاد پزشکی ندارید، اگر مشکلات خاصی ندارید که با توجه به آزمایش خونی که دادید، برای مثال پزشکتون بهتون گفته باید اینو پرهیز غذایی رو داشته باشید، اگر همچین چیزی نیست، اگر یک زندگی سلامت دارید، ورزش میکنید، یک شرایط خوبی دارید، آزمایش خونتون آزمایش خون سالمی هست، این تعداد تخم مرغ خیلی میتونه به بدنتون کمک بکنه. پس اون مقالات قدیمی و حتی اون مقاله هم نه، اون چیزی که دهان به دهان چرخیده و گفتن تخم مرغ خیلی ضرر داره، خیلی بده، استفاده نکن، کنار بذارش، دروغ هست و به چیزهایی که میشنوید و دهان به دهان چرخیده از همسایتون، از آدمهای مختلف بهتون رسیده، خیلی زیاد توجه نکنید. این ویدیویی که اینجا گذاشتم رو حتما ببینید، برای اینکه حتی اگر یک رژیم غذایی سالمی دارید و از غذاهای سالم استفاده میکنید، اگر در روغن نامناسب اونها رو سرخ بکنید یا حتی آماده بکنید، تمام ارزش غذایی اون مواد رو از بین بردید. خیلیاتون هنوز از روغن‌های سرخ کردنی استفاده میکنید و خیلیاتون از روغن‌های دانه‌ها استفاده میکنید و فکر میکنید روغن سویا یا روغن کنجد براتون خیلی مفیدن. ببینیدش برای اینکه نظرتون به طور کلی عوض میشه.